خيط لك اياه. طيب ماشي. نبيرة ما كنت يكشف. خلاص چی شد قیزبان؟ بخیر است؟ میدونی دیلو برو چی برنگشته هست؟ نه نمیدونم. اما من میدونم. دیلو سینون دکتر رو نکشد گفته بدیه برنگشته هست. تو چه میگویی قیزبان؟ این را به تو کی گفت؟ کی این را گفت؟ کسی گفته باشد گفت با شما چی فرق دارد؟ خیلی مایلش من باید یعنی همین طوره؟ آه دیلا آه، این چه خیلی دوست داری از دخترم. سرده شرف مدیا تقدیم میکند. تو و تو هر دوی شما را قماندان انتظار است. کنی پیش دروید. زودتر. نرسه ایستو نرسه ایستو تو چی مقصد داری؟ موهایش را شو نکنید. زودتر باشد. پیشوایمان را منتظر نکنید. چین طاهر یلماز در کجای؟ خواهش میکنم شرف مدیا تقدیم میکند. با کانال شرف مدیا ابونه شوید و از نوارهای نو بخبر شوید. فهمیدی حمایه کن. شرف مدیا تقدیم میکند. سلاحت را پرتاب. نفرزونه مرا نکشید. ماده های ترکنده در کجایند؟ گفته نمیتوانم. اگر گویم فرزندانم را میکشند. حالا روی طفل نوزادم را ندیدم. هیچ کار کردن نمیتوانم، نترس. بیشتری حمایه ما هستی. اکنون با موجوه ماده های ترکنده را بگو. بودن قماندان قسمی پایان دهه آبی کلام میگذرد. بودن با کدام راه میرود؟ بودره اشتور. برای به دهه آبی کلام رسیدن باید از کوه گذرند. این خیلی وقت زیادی را میگیرد. آنها با آسانی به ده رفتن نمیتوانند. یک نفرتان او را به دهش برید. بعد زن و فرزندانش را گرفته به ده امان بیارید. او را باشد به سربازان سپارید. زودتر. فرزندانم بی‌سایی بمانند. مرا رها کنید. من هم مثل شما محافظ میشوم. آقای دکتر التماس. شرف مدیا تقدیم میکند. او را گرفته به ده امان برید. مالش آقای دکتر. رفتیم. راهگرد. گیر سلاحات را هم گیر. گیر این را. راهگرد. ما این را هم گیر. رفتیم. راهگرد. الدار را هم برید. رفتیم. زودتر باشید. خودمان باشیم. از آنها پیشتر میرویم. شاید در وقت رسیم. برادر خدا رو بدست کن. زودتر رفتیم. زودتر. رفتیم. کنی اینجا بیا. همینجا آرامان انتظار شو. کمی بعد پیشوایمان تشریف میآورند. التماس مرا رها کنید. من او را نمیخواهم. او را نمیخواهی؟ چی؟ پس مردن میخواهی؟ اگر کمی عقل داشته باشی او را رد نمیکنی. نه من او را نمیخواهم. مردن را اولاتر میدونم. این طور باشد با تو کارم زیاد است. با من گوش کن. تو یک مگسی. این را از خاطر نبرار که او نه تنها پیشوا بلکه شخصی از همه عزیزمان حساب می شود. تو یگان کاری بد نمی کنی. تنها به او اطاعت می کنی. خودت را به پیشوایمان بخشیده عالی همه شوید. اگر کسی به این نوعی کردد هیچ کس به او گپ هم زده نمی تواند. من هیچگاه این کار را نمی کنم.
شرف مدیا تقدیم میکند. گمان کردی که میگرزی؟ اگر پیشوایمون تو رو انتخاب نمیکردم انا همینجا تو رو به قتل میرسوندم. شاید رو به سرت گیر راه گرد. بیاید مادر جان، حالا وقتی دختر نیست. اول خوراک خوریم بعد میدوزید. مایلا شما خوردن گرید من دختر تمام کنم. اپای بیاز دیگر جای دخترش نمانده است. کجایش رو میدوزید؟ بیایید خوراک خوریم. آه زیلال آخری بود هیچ ندارد که پوشد. من باید این رو دوزم. بیبی جان اکنون من چی بپوشم؟ چی؟ در خونه همین طور نشینم؟ و خدا با این احوال با هیچ کجا نمیروم. بس کنی بود من بیاد خوراک خورد. وای من نکن پسرم. دیره نکن. من چنان میدوزم که معلوم نمیشود. کجایش رو میدوزید؟ من دیگه این رو نمیپوشم. این بود پسرم. کمی صبر کنید اپا. بگذار گریه کند کودک است. هیچ گپ نی. شما خوراکتان را خورید. من حاضر میایم. مرحبا. التماس کمی شوربا بردار. گلی این شوربا را دوست می‌دارد. دست خالی نروم میگویم. مالش خاله جان. درون درو. کنی درو. پنهان شوید. میآیم ایستید. پنهان شوید. با ده برگشت از مردم کمک میخواستیم خوب میشد. ایستو یلماز. آنها نباید در اینجا بودن اما را فهمن. علاج دیگر نداریم. همینجا انتظار میشویم. با آقای حامد خبر میدادیم تو اینکه دیگر محافظان رو هم گرفته میآوردن. راست بگویی. بعد آنها را از دو طرف احاطه میکردیم. تلفن در دستی الداست. با آقای حامد در تماس شدن نمیتوانیم. روز بخیر حمید. زیلال خوش آمدی زیلال. یانگا اینجا بیایید. وای خوش آمدی زیلال. چرا زحمت کشیدی؟ خیلی زحمت. حاضر پختم خواستم با شما هم بیارم. گوش کن گلی. ایبادی نبیره اپای بیاز لباس ندارد که پوشد. یک تا داشت اون هم دارید. گفتنیم که اگر علی یکون لباس داشته باشد. البته زیلال. چرا نه؟ یک دمیست توضیح میارم. تشکر. علی پسرم اینجا بیا. از محافظان یکون خبر هست؟ هیچ خبری نیست. همشون جوانانی سالم و بردمند. من بر این پیری برجا مانده نیستند. با خواست خدا دست خالی بر نمیگردم. عزیز تا آنها را تسلیم شوید نگویم آتش نکشایید. ایستید. سلاحایتان را پرتافته تسلیم شوید. در آنجا پرانید. با دقت باشید. پرانید.
این صدا از کجا است؟ از کجا میپرانند؟ صدا از پایان دیه میاد آقای حامد. بخیر باشد انشالله. خیلی رفتیم. خدا با ما کمک کن. پرانه نایسته پرانه. اگر بودن رو پرانه اونها اینجا میرون. پرانه رو دوام دیه. وده همه روید. این دو فرقون بی خطور رو جال کنید. دیگران از پسی من. خدایا آنها با ده هم ندرایم. آنها بسیارم. آسانان هیچ کار کردن نمیتوانند. پرانه خیز بکن خیز غیرت کن. بخفا آنها از ما زیادن. بخفا گفتم بخفا آنها از ما زیادن. همه مردمی ده رو دریافت جمع کنید. زودتر جمع کنید همه رو. زودتر. چی شد حزبان؟ سلاحداران بدیه هجوم کردند. من رفتم دو دیبی را محافظت می‌کنم. خبر داده از پست میگویم. این شیوه رو برای من آوردید خاله؟ البته پسرم. سلاحداران به ده هجوم کردند. چی؟ سلاحداران هجوم کردند؟ شما در راغل پنهان شوید و تا آمدنی من به هیچ کجا نبروید. شما به کجا میروید خاله جان؟ به نقطه تیبی دخترم. من باید به پسرم خبر دهم. من هم همراهتان میروم. با این احوال به کجا میروی دخترم؟ تو مادرت و عباد رو پنهان کن. نرو. اگر همه‌شان آید هم از یگان تاشان ذره ترس ندارم. من از آنها نمیترسم. خدا جان التجا میکنم به من مدد رسون. چرا در اینجا نشسته ای؟ آخر جایی تو اینجاست. نترس. آخر ملکه میشوی. سردار همه این دخترها میشوی. خواهش میکنم مرا رها کنید که روم. با فکرم تو با کی گپ زدنت رو نمیدونی. در رو برایت پیشوایت ایستاده است. این فرصت با همه میسر نمیشود. مایلش خستتان رو بجا میورم، لیکن باید اول به حجت خانه روم. مایلش را، لیکن نیتی گریختن رو نکن. از اینجا راهی گریز نیست. تو ما رو فهمیدی؟ چی میشود؟ این بلا را دختر با سرم آمد و هر کاری که میگه خلاف همین تام میشود. نخیزید نخیزید اولا کنید بکن آرام شوید خاموش شدید نچون بید نچون بید با من گوش کنید. هیچ کس به هیچ کجا نمی رود مگر نه همه دارو نیست میکنم. رئیسی ده کیست؟ رئیسی ده کیست گفتم؟ منم کماندون. اینجا بیا. آمدم.
آمدم التماس مرا نکشید. من آدم شمایم. سینان قماندان مرا خوب میشناسد. دمت رو گیر. این قدر آدمان رو در کجا محکم کردن ممکن؟ انا در اینجا در چای خانه. فهما زود همه رو بدن اون زود بیاد همه به چای خانه دروید. زودتر باشه زودتر. هر دوی شما آنها را پشتبانی کنید. زودتر باشه. با سرتون بالا نخرید. زودتر دروید. دروید. کیستی؟ با سرتون بالا نخرید. چرا سلاح داری؟ من محافظم. محافظی ها؟ قماندان برای دختری برای از عقل بیگانه است. از برای خدا قماندان نیست. صبر کنید. نزنید. پایم درد میکند. مرا به نقطه طبی برید. چشمت پر شود. چرا محافظم گفتی؟ قریب تو را بکش. آقای دکتر نیستن خاله زیلا. من الدویم. آلدو سیلافدار آمده ها هجوم کردن. پسرم در کجاست؟ چی؟ شما چی ها میگوید خاله؟ آقای توین از من پیشتر رفتم. من جراحت برداشتم. آهسته آهسته از عقیم میآیم. تلفن هم در دستی من ماند. پسرم خدا شفا دهد. داهر چی خیل است و او یگان چیز نشده است؟ خوب است. چی واقعه بولی؟ همه رو جمع کرده در چای خانه محکم کردن. اکنون چیکار میکنم خواهد؟ زودتر فوریزید نیستید فوریزید. سلاحت را پرت و احمق. زیلان مگر نه همه تو را به خطر میرسانم. نزدیک نشوید. فرار. سلاحت فرار. گفتم مگر نه میپرانم. با آنها نرسید میگویم. اینجا بیا. نرسید گفتم. دست نرسانید با آنها. تو چی سرمو نرسید. اگر یک اون کس گریخ با او رحم نکنید. اینها را برای اینکه قدم رو جلب کردن که گوشن به خودشان به دهه در آمدن. خدایا من اکنون چیکار میکنم؟ با من یگان راه نشان ده.
اگر یگان کاری خطا کنی مغز سرت را به هوا پوش میدیم. من دکتر نیستم، این کار رو کردن نمیتوانم. این زن را برارید رفته. تو تیر را برار. تیر را چخیل برارم قماندان؟ این کاری دکتر است. زخمم را بند. بابا جان من آمادم. چی احوال است؟ برای شما آماده شدم. این کارت به اجازه نمیماند. پاسبان ها از بازیچه دست شما شدن میرم بهتر است. برید این دیوانه را، برید از اینجا. دفع کنه، پرلانه. خوب شد سردارم. روگا زودتر. اینها رو هم با درون درارید. پیش دراید زودتر. زودتر گفتم. پیش دراید. دست نکنید. این سرخانه دراید زودتر. همه با درون. حالا استی از بینیتون میبرم. دختری بی عقل سرم را در برون نگذار. اکنون چی کار میکنه قماندان؟ گروگان ها رو استفاده برده با مخابزان شر بگذاریم. ده کلان از قماندان، از یکان جاش میگریزی. بی عقل چی؟ کوچه با کوچه رای گریز کابه من؟ گذر. رئیس اینجا بیا. مردم دیگه همکاریمون رو میفهمن. قماندان رفته اون بیتار رو همراهی سگ بچه هاش میابید. البته قماندان فهما میان رو میشوید. البته طاهر چه خبر یلمز؟ در همه درآمدگاه های دیه آدم مانده است بیناموس. در نقطه طبی هم نابدار گذاشته است. مردم دیه را باشد در چایخانه گروگان گرفته است. مادرم چی؟ آنجاست. ینگه گلی، علی، عمر همه در آنجایند. اگر با یگان تاشون ضرر رسانند بیسته چی همین خیلی نگاه کردم ایستیم بیایید هجوم بکنیم. سلاحداران هم محض زمین را میخواهند که ما با نزدشان رویم. پس چیکار کنیم؟ خدایا گناهایم را ببخش. در همه برآمدگاه ها آدم بگذاریم. آنها را همینجا نگاه می‌داریم تا ماده های ترکنده را به ما ندهند. از دهن نمیبرایند.
تمام اهل دیه در دست آنهاست طاهر. باتن زخم دارد، زیاد طاقت کردن نمیتواند. طاهر درست میگوید. باتن مجبور میشود که با شرطهایمان راضی شود. شاید با این راه دیلو را نیز نجات داده توانیم. بگذار گفته شما شود، لیکن دیلا را هم نجات دادن لازم. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد عبده و رسوله. او کی باشد؟ خوب هستی الدو؟ دکتر دکتر در کجایی؟ دکتر در کجایی دکتر؟ داد نزنید رئیس. خاموش، اینجا بیایید. یعنی اینجا شین رئیس؟ شین؟ رفیقان، سلاحداران مردم ده را اسیر گرفتند. میدانم رئیس. باتن مرا همچون میانه را فرستاد. میخواهد که برای از ده رفتنشون اجازه دهید. ما اول دیلو و ماده های ترکنده رو گرفتن میخواهیم. شرطمون همین است. گوش کنید، اگر با آنها اجازه رفتن ندهید هر یک ساعت یک نفر را به قتل میرسانم. محافظان همه برآمدگاه ها را بستند. سلاحداران از ده رفتن نمیتوانند رئیس. آقای حامید، اینها جوانند، نمیفهمند، لیکن شما انسانی با عقلید. رئیس، ما گپمون رو گفتیم. آقای حامید، پسر شما علی هم در آنجاست. نزدیکان همتان در آنجایند. خوب فکر کنید برادران. رئیس، ظالم از مرگ میترسد. با جان خودش ضرر نرسد گفته با دیگران ضرر نمیرساند. دانسته باشید. سلامت باش. یعنی زنده نمیبره من؟ بله، عیناً همین طور گفت. گفتی که همه رو به قتل میرساند. گفتم لیکن با گفتم گوش نکردند. بمب ها رو همراه دیلا میخواهند. ده حرام و آسیره نموده این. باتن از ده برآمدن نمیتواند گفتن. حالا ببینیم کی رو با محاصره میگیرد. تلفنی من کار نمیکند. به من تلفن یاب رئیس. تلفنی من هم کار نمیکند. به من تلفن لازم. نبیره مولا خسرو دارد. آنها طرفدار تشکیلاتند. راه گرد من را زود به اونجا بر. زودتر. چرا تله میدهید؟ آن رفته ایستادم کو. راه گرد بسیار گرد نزن. آیسته. زود باش. آقای طاهر شمایید؟ یلمaz سینون توی؟ گیر برایت لباسی تازه آوردم. سر و رویت رو تازه نموده. به دهتون برگرد. زخمدار شده ای سینون.
ناخواستی رسید. بیا زخمت رو بندم. برای چی مرا نجات دادی سینا؟ تشکر همشیره. تشکر. اکنون رو احتیاط شو. سینان با تو جای پول ها رو نگفتم. برای چی به من کمک کردی؟ از اینجا رو همشیره. در اینجا نیست. سینان است. پول ها رو در زمین انباری که مرا نگاه می داشتید گوروندم. از تو قرضدار بودن نمی خواهم. زودتر رو همشیره. خودت رو احتیاط کن. خوش آمدید بوتن قماندان. خوش باشید. به من گوش کنید. در حال زخمی ها را به اینجا بیارید. به برادران ما خوراک دید. زودتر. به من تلفن لازم جمال. حاضر قماندان. زودتر با جمال. مرحمت گیرید. قماندان، این من بوتن. در وقت اجرای عملیات دختر با محافظانش به ما هجوم کردند. من به ده آبی کلان پناه بردم. دختر و آدمانش ده را محاصره نمودند. امکانی برآمدن نیست. کمک میخواهم. از عقب آنها هجوم کنید. هیچ کدامشان زنده نمانند. خاینان دام میگذارند. محافظان را میکشند. عبدایم را میکشند. اگر من نقشهشون برباد ندهم نامم قسما نباشد. باید در حال آقای دکتر از این کار آگاه کنم. البته به خاله زیلال یک تلفن گذاشته بودند. این دختری به عقل چی نقشه دارد ها؟ از خواهینان یکم خبر نیست؟ و فکرم شرطمان را قبول نمی کنند. خدایا کاش یگان کس را به قتل نرسانند. طاهر به این جرأت نمی کنند. میدانند که اگر این کارا کنند از ده زنده نمی برایند. انشاءالله چون گفته‌ات می شود پسرم. انشاءالله. احوال عبدو خوب نیست. با او دارو لازم است. چیکار میکنیم طاهر؟ پنهانی به نقطه تیبی در اومده دارو میگیرم. تو دیوانه شده ای پسرم. مجبورم آقای حامد، مجبورم. او را دارید. رفتن نمانید. طاهر
طاهر ایستو اینجا بیا طاهر اینجا بیا پسرم اینجا بیا یک دمی طاهر برگرد اینجا بیا گفتم طاهر تو چی از آن چه کنه این بگم پسرم گفتم یک دمی بیا برگرد قزبان آقای دکتر قزبان این من طاهر الدا در کجاست؟ الدا یارادار شده است چه نخواد؟ احوالش چه خیلی است؟ ایشه آروم شوید حیوان ها از برای خدا بس کنید الدا یارادار شده است نشنیدم چه گفتید؟ خواطر نشو قزبان احوال الدا خوب است فهم آقای دکتر گوش کنید باتن کماندان به کجای زنگ زده از تشکیلات کمک خواست سلاحداران آمده از پس تا شما را محاصره میکنند احتیاط شوید تشکر قزبان سلامت باش اکنون با من دست گوش کن گوش میکنم مردم دیه را مسلح نموده آشوب برداره من چطور این کارو میکنم آقای دکتر گوش کن قزبان یراق اسلحه در خانه آقای حامد آنها را گرفته پنهانی به مردم دیه تقسیم کن شما از داخل ما باشیم از بیرون به آنها هجوم میکنیم فهمیدی بله فهمیدم آقای دکتر فهمیدم همین که تیار شدید با من زنگ زن مایلش تیار شدیم زنگ میزنم من از پس چیکار میشم تلفن را خاموش نکنم دا مایلش آقای طاهر یک نیستیم خانم نرسونید بکنیم نگاه قزبان تو اینها رو به کجا میبری؟ اینها رو از کجا یافتی؟ سلاح را مردم دیگه تقسیم میکنم پدر خوش ما از درون محافظان باشد از بیرون به سلاحداران هجوم میکنیم تو چه عقلت را خورده ای؟ این فکرها را به تو کی میگوید؟ کی؟ آقای دکتر فرمان دادند خدایا توبه از قزبان هم یگان خبری نیست شاید یگان ناخوشی روی داده است با قزبان زنگ زنیم چیه؟ وقتی زیاد نداریم با او در تماس شدن ملازیم پدر از برای خدا ما نمیدونم مانم که سرم را در بالا گذاری به من خوب گوش کن تو از دیه برآمدن رفتن سلاحداران در همین جا میمانی پدر گپ نزن خاموش قزبان جواب ده کنی بدن رو درا یک این چیست؟ این رو از کجا یافتی؟ کنی بدن رو درا درا اگر با بیرون بروی پایه کنش کنم قزبان جواب نمیده شاید او را دستگیر کردن در این حالت بغیر از انتظار شدن علاج دیگری نداریم وقت نیست اگر به نقطه طبی نراییم زخمی ها را از دست میدهیم سینان تو برگشتی ایتید؟ تو در کجا بودی سینان؟ در هیچ کجا از بیکاری به سر و گشت بر آمدم به دستت چی شد؟ هیچ چیز افتیدم سینان تو این روی مور از کجا یافتی؟ آیا ایتین به من اینقدر سوال نده و بهترش گوی که شما چیکار کردید؟ باتن ماده های ترکنده را گرفته به مرکز رفت من باشم به دکتر و محافظانش دام گذاشتم دکتر را به قتل رساندی ایتین؟ نه ما را احاطه نمودند آدمانمان را کشتند مجبور شدم که گریزم مرا بیهنر میگفتید از دستت یگان کار نمی آید میگفتید چه شد سینان لبای کماندو باتن زنگ زد
محافظان به باطن هجوم کردند و حالا در دهه آب کلان است. به دهه آب کلان رفته باطن را نجات دهو، ماده‌های ترکنده را گرفته بیا. باطن کار را رسوا کند و من باشم رفته از پسش تازه کنم. سببگاری این بدبختی توی سینا. اگر دختر را میکشتی یگان تا این رخ نمیداد. کاری گفتم را کن. رو نیست، همه را جمع کن زودتر. در قرارگاه کم آدم مانده است سینان. اینطور باشد از دیگر قرارگاه ها کمک خواه. رو زودتر. زور یک تشکیلاتی بزرگ و یک دکتر نمیرسد. با سینان گناهگار دکتر رو عوض کنم قماندان؟ در شب لازم نیست. این طور نمیشود. باید با دکتر شرطنامه بندیم. اون دکتری بی ناموس خودش آمده با ما شرطنامه میبندد. در اطراف چایخانه بمب گذارید. خوب شده است. اگر من میرم همه شما نیز میمیرید. دعا کنید که دکتر آمده مرا تبابت کند. از کودکان و آدمانی به سلاح چی میخواهی؟ اگر مرد باشی رفته با مردان جنگ کن. آقای دکتر زیخ نشوید و به فکرم من میمیرم. الدو تو سیاد میشوی. الدو خودت رو با دست گیر. الدو احوال زخمی خیلی بد است. بغیر از باباتر شرطنامه بستن چاره دیگر نداریم. به اون بی‌ناموس باور کردن نمیشود. چیکار کردنش معلوم نیست. طاهر قماندان چرا در همه جا بمب گذاشتید؟ چون که با دکتر شرطنامه بسته نتوانستی. همین فکر به سرم زد. لیکن اول تو میمیری رئیس. قماندان من با شما چیکار کردم؟ دگم کار نامد. دکتر را راضی کرده نتوانستی. به من گوش کن رئیس. اول تو را کشته جسدت را به دکتر میفرستم. قماندان ایزد با شما یک کمی تویم دارم. گپ زن. قماندان در بین این آدمان مادر دخترم هست. من رفته با باطن شرطنامه میبندم. مجبوریم که برای رفتن اجازه دهیم. پس همه کوشش هایمان بیهوده بودند طاهر. مجبوریم یلماز، وگرنه زخمی ها را از دست میدهیم. طاهر درست میگوید. یلماز پسرم، همه زخمی ها حلاب میشود.
بعد از رفتن بوتان از پسشان رفته ماده های ترکنده رو میگیریم. مایلش طاهر، اما جایهایش را اشغال کند. اگر با کمک سلاحداران بیایند درحال خبر دهید. خوب شده است. خوب شده است که یولماس. زود باشید. رفتیم برادران. بریم. زودتر. بچه ها همه با دقت باشید. احتیاط شوید باز با دام نافتید. دکتر! مرد باشی برا و تو گرد دارم. چی میخوای بوتان؟ شرطنامه بستن میخواهم. با تو یک تکلیف جالبی دارم. تو را گوش میکنم. تو مرا توبت کرده برای رفتن اجازت میدهی؟ من باشم اسیران را آزاد میکنم، هر کس برای خودش. من دو شرط دارم بوتان. یکم این که مجروحان رو به نقطه طبی میبرم، دومی که ماده های ترکنده را به ما میسپاری. من راضی دکتر. مجروحان را بیار، لیکن ماده های ترکنده را وقتی از دیه برآمدن میدهم. من هم راضی بودم. اگر یگان بیعقلی کنی همه اسیران رو به قتل میرسانم. مایلش بودم، لیکن اگر یگان بیعقلی کنی جانت را از دست میدی. مایلش میبینی. تو چی ها میگویی سینان؟ در اینجا وضعیت متشنج است. چی گپ است رئیس؟ کنی گپ زن. میدانی سینان، دکتر بوتان را جراحی میکند. تو بدیه میایی یا نه؟ البته. سینان میآید. سزای همشان رو میدهد. سینان می آید. آقای دکتر در نقطه طبی است. سلاح لازم. باید آقای دکتر رو محافظت کنم. اگر یکم کاری خطا کنی اول مادرت میمیرد. تو فکری مرا نکن پسرم. من از مردن نمیترسم، لیکن کودکان در چایخانه اند. آنها در چایخانه بمب گذاشتند. بمب رو در چایخانه گذاشتند؟ بله. تو کارت را کن دکتر. مادرت را شنیدی؟ احتیاط شو. اگر با من یبان چیز شود همه آدمان میمیرند. یعنی بوتان یاره‌دار شده است؟ البته بوتانی که از دستش همه کار می آمد یاره‌دار شده، به دکتر محتاج شده است. چرا این طور میگویی سینا؟
برای آنکه با کمک باتان دکتر را دستگیر میکنم. دکتری ابله، حالا ایست اجلت نزدیک شده است. رفته. همه جا سلاح داران ایستادند. من اکنون چی کار میکنم؟ چی را برآوردی دکتر؟ بله برآوردم، لیکن افسوس که الکی خونت زهرا رو شده است. باید با تو یک چند سوزنده رو گذرانم، اما اول با تو در خصوص ماده های ترکنده شرطنامه بستنم لازم. همتون رو میکشم، به قتل میرسانم. یگان خیلی شرطنامه نمیبندم. یگان خیلی شرطنامه نمیبندم. اگر ما را به قتل رسانی تو نیز هلاک میشوی. من از مردن نمیترسم. دو سه حساب میکنم، یا کارت رو میکنی یا اینکه قلنگ رو زیر میکنم. وقتی قلنگ رو زیر کردم توی خانه به خود یکسان میشود. من رو فهمیدی؟ فهمیدم. نه فریاد درسیم دیوانه بلبل، نه فریاد dersin divane bülbül, senin bu feryadın ana gülşene kalsın. Senin bu feryadın ana gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsen murada, bu dünyada eremezsen murada, huzuru mahşerde ana divana kalsın. خدا جان به من کمک کن. Derdimin dermanı anam doğmana kalsın. پیش دارو دکتر، میرویم. زخمی ها چی؟ خدا شیزا نجم بید. سلاحتان رو بس میگذارید وگرنه میپرونم. مالش سلاحت را پرتا، وگرنه هم دکتر و هم مادرش را میپرونم. نه تنها دکتر بلکه از شنیدن صدای تیر آدمانم همه مردمی در جای خانه بوده را به قتل میرسانند. وضعنا صار صعب كتير. الكل هلأ صار عم يحكي بقضية العصر، لأنه هي قضية القوة والمقاومة اللي بدت من سنين طويلة وظلت مستمرة لهالوقت. بس اللي ما عم بفهمه ليش نحن بعد كل هالفرص اللي سنحتنا ما قدرنا نحقق أي هدف من الأهداف يلي بدنا إياها. هذا الوضع ما بيبشر بالخير أبداً. كل الاتصالات اللي عم نعملها وكل الاستراتيجيات اللي عم نستخدمها عم تنفضح وعم بتكون مكشوفة للكل. جماعات اللي ملتفة حوالي محبي الوطن صاروا عم بيحاسبونا على كل شيء، بعد ما كنا نحن يلي نحاسب مين ما بدنا وإمتى ما بدنا. لهيك نحن لازم ناخد احتياطاتنا، لأنه هدول الناس رح يبقوا عم بيلاحقونا وما رح يوقفوا لحتى يشوفونا عم نتدمر. من زمان كانت العصمة بإيدنا نحن،
مع ذلك تخلينا عن كل شيء وقدمنا لهم إياها على طبق من ذهب. رئاسة الوزراء راحت من إيدينا، مثل ما راحت كتير مناصب مهمة بالدولة. نحن يلي وصلنا حالنا لهون، ونحن يلي عم نحط حالنا بمواقف تخلينا نتراجع يوم بعد يوم. صار لازم نلاقي حل لحتى نرجع مثل ما كنا أول. سيدي، نحن كلنا مو راضيانين عن الوضع اللي وصلنا له بهالفترة، وكلنا عم نتحسر على أيام زمان. بس برأيي السبب الرئيسي لمشكلتنا هو الإعلام هو القوة الرئيسية بالبلد، وللأسف إعلامنا نحن ما عم يكون بهالقوة، لأنه دائما عم تكون أهدافه واضحة مثل الدعوة للديمقراطية وكتير مواضيع تانية. بكفينا تضييع وقت بقى، خلونا نرجع نسيطر على كل شيء مثل ما كنا أول. نحن اتفقنا على أنه نعمل حرب إعلامية قوية على محبي الوطن، بس للأسف اللي كنتوا عم تشتغلوا عليه كان العكس، لأنه يلي عملتوه كان عم يدعم محبي الوطن. معك حق سيدي، لما كنا مسيطرين على الإعلام المقروء والمسموع كنا قادرين نجبر زعماء الأحزاب التانية يركعوا قدامنا مشان نحكي عنهم بطريقة منيحة. حتى الوزراء كانوا يتمنوا رضانا. يمكن تغير الظروف جبرنا نعمل أكثر من شيء خلى صورتنا تهتز بعيونهم. يا سادة، حتى المحكوم بالإعدام بدافع عن حقوقه أكثر منكم. يا جماعة لا تنسوا إنه نحن عم نساندكم لحد هلأ. توقعت إنكم تستغلوا فترة الانتخابات، بس للأسف ما قدرتوا تعملوا شيء مهم. حتى المقاعد اللي قدرتوا تأمنوها ما كانت مثل المتوقع. مر البلد بظروف سيئة بس كمان ما قدرتوا تستفيدوا منها. لهيك صار لازم إلكن إنه الاستراتيجيات اللي عم تستعملوها ما عم تنفع بهالوقت. طالما صرنا بهالحالة السيئة خلونا اليوم نمدد اجتماعنا لفترة أطول، لعل وعسى نلاقي حل لمشكلتنا. وخلونا كمان نجتمع برجالنا ونعطيهم شوية ثقة لحتى يكونوا على قد المسؤوليات اللي رح نعطيهم إياها. أنا عندي سؤال مهم، برأيكم نحن رح نقدر نغير مسارنا اللي عم نمشي فيه؟ بعد كل هالضغوط اللي تعرضنا لها الوضع صار صعب، خصوصاً إنه محبي الوطن عم بفتشوا ورا الجرائم اللي صارت وتسجلت باسم فاعل مجهول، وفي حال انكشفت هالجرائم بتكون نهايتنا. هذا السؤال يلي لازم اسألكم اياه، والأفضل انكم تسألوه بين بعضكم، لأن الجواب رح تلاقوه عندكم انتم. أنا آسفة إني عم بحكي هيك، بس إذا بتتذكروا قديش نحن كنا عاقدين آمال على قضية العصر، بتتذكروا قديش احتفلنا لمجرد إنه كنا قريبين من النصر لولا تدخل محبي الوطن بآخر لحظة. وأنا آسفة على اللي عم قوله، بس هذا هو الواقع. قبل ما تبدأ الانتخابات المحلية لازم نطبق سياسة دعم المرأة، بالإضافة للتجمعات الشبابية اللي منقدر نوجهها كيف ما بدنا. رح يصير اضطهاد المرأة هو العامل القوي بين إيدينا. لازم نجمع أكبر عدد ممكن من الحلفاء ونزيد التوتر بالبلد وبالمنطقة عموما، لأنه زيادة الاضطرابات بالدولة رح تنعكس علينا إيجابا بالتأكيد. هذا ما عدا الضغوطات اللي لازم نبدأ فيها من اللحظة هي على كل تجمع بيوقف بوجه تنظيمنا. لازم نرجع لسياسة الاغتيالات والمظاهرات بكل الأماكن الحساسة بالدولة. صحيح هي صارت سياسة قديمة، بس لازم نزيدها بهالفترة. لازم نزيد الاضطراب والخوف عند الشعب، وهالشي لازم يصير بأسرع وقت ممكن، لأنه في خطر كبير عم بيلاحقنا، وهو المدة الممنوحة للانضمام للاتحاد الأوروبي. لازم ننجز كل شيء اتفقنا عليه قبل ما يصير هالشي، وقبل ما نصير عبارة عن تجمع.